ما قاری عبدالصبور ولد محمد نادر از ولایت لوگر از ولسوالی محمد آقا از قاری زرغون شهر می باشم. میده پنجم اوزی امیر بندی پیجار و کیوم پسیاوش بندی و که او دوم نور پر نظامی موتور بندی. وزارت امور داخله در نشست خبری امروز ده تن را که متهم به دست داشتن در قتل یماس یاوش و دیگر فعالیت های تروریستی هستند معرفی کرد. این ده تن هستند که دستگیر شدند و تعداد از اینا مستقیما اعتراف به قتل شهید یماس یاوش و شهید کوچه عامر اوزه پنج پلیس کابل و تعداد از رویدادهای تروریستی که در حوزه پنج کابل و در نقاط مختلف کابل انجام شده اعتراف مستقیم دارند که ویدیوهایش برتان شریک می سازیم. این شخص عبدالصبور نام دارد و در رأس این گروهک تروریستی قرار داشته و اعتراف می کند که مستقیما در قتل یماس یاوش دست داشته است. سخنگوی وزارت داخله می گوید که قاری عبدالصبور با چندین مدرسه در شهر کابل و ولایت لوگر ارتباط داشته است. وی از طرفی قاری معاذالله ترغیب به فعالیت‌های تروریستی شده و به مدت 10 سال در این زمینه کار می‌کرده است. من قاری عبدالصبور ولد محمد نادر از ولایت لوگر از ولسوالی محمد آقا از قاری زرغون شهر می باشم و من مسئول انفجارات و ترور در شهر کابل. تعیین از طرف قاری معاذ و از طرف بنام کاکای و از طرف قاری سبغت تعیین شده است که قاری سبغت یکی از قماندانان طالبان در قریه زرغون شهر می باشد و او از طرف پاکستان مایه می شد. در سلویخت این پیجار او پینزه ترور سویدی به کابل خار که شپ دی سلسله که یماس یاوش او دی پینزه می اوزی امیر او دول اینجار په خیرخانه که چه در قری ماز هم را غلی و چه مونگا بیا بودیو بانی کار و کودویم ختم کرد. وظیفه می دادا چیز پا مسجد که امام ما او پا مدرسه که استاز ما. قاری عبدالصبور تا دی انفجارات دو پار دو کسان منتخب کردی و اور معرفی میکرل. قاری عبدالصبور ما تا مدرسه تا بمون را وڑل او ما با ما پا مدرسه که بیلار خاخ کرده و او هغه کې به ما دغه مواد ساتل. یوه شپه مدرسې ته راغی قاري صبور، موږ ته ویلی چې څه خدای وویلی چې درباندې سوي څه کار نسي کوی. وایي موږ داسې کارونه کړي ډېر خوشحاله، موږ ته یې خندلې هغه یې کول. وایي موږ دا کارونه کړي، وایي یماس یاوش هم هغه که او د پنځم یوزې امیر او په خیرخانه کې دو لنجرو باندې هغه کړي. او څلور انفجاره کېږي چې موږ د قاري صبور په امر کړي دي. یو دانه تور سرک به ګرامۍ ولسوالۍ سره او دوه دانې په نظامي اردو لنجرو باندې او یو په خان پاچا باندې. قاري صبور ما ته چسپکی به هم را کړی و او په دوکان کې مې ساتلی و راته ویلې و چې کله د نظامي لنجر چې ولیده نظامي سړی په هغه باندې انفجار وکړه. یوه شپه قاري صبور مدرسې ته راغلی و وایي تاسې بلا وهلی، کار نسي کوی، داسې کار وکړي لکه دما غوندې چې یو مې د پنځم اوزی امیر باندې انفجار وکړ، یو مې پسیاوش باندې وکړ او دوم نور په نظامي موټر باندې. یماس یاوش کارمند بانک مرکزی و گرداننده پیشین بخش سیاسی تلویزیون طلوع نیوز به تاریخ 17 عقرب سال گذشته همراه یک همکار و رانندهش در شهر کابل کشته شد. یکی از انتقادهای پدر و اعضای خانواده سیاوش این است که تصاویر دوربین بانک مرکزی تا هنوز در اختیار آنان قرار نگرفته است. با این حال سخنگوی وزارت امور داخله از پدر یماس یاوش می‌خواهد که به جای بحث‌های فیسبوکی بیاید علیه قاتلان فرزندش که در بازداشت به سر می‌برند دعوای عقل عبدی را باز کند. یک مسئله ای که چرا خانوادهشان قناعت نمی‌کنه ای از چیزی که من می آخرین بار دیروز امروشان گپ زدم. اونا گپشان ای است که وقتی که حکومت میگه که ما نفر را گرفتیم باید دیر نشان بدم. من فکر میکنم اگر حال امی قاری صبور شما بر پدرش اجازه بتین که خودش همراهش بشینه گپ بزنه، امو درد خود شاید یک کم قناعتش حاصل کنه، میخوای گپ بزنه. و سوال ما ای است که امی خانوادهش میگه وقتی که شما امرقم که گفتین یک نفر در بار اول بازداشت کردین
آله هم گفتین که به اساس اطلاعاتی که از او آدم گرفتین این افراد دیگه بازداشت شده. یک اطلاعاتی که او آدم داده بود گفته بود که در بانک یک نفر است. آله در بین یا کسایی که گرفتار شده آیا اون نفر بانک است یا نی؟ اون نفر بانک چی شد؟ چرا اول بار امنیت ملی گفت که یک نفر در بانک است؟ او تحقیقاتش به کجا رسید؟ این همی موضوع هم که هست، این سوال از پیش خانوادهش که وقت رئیس امنیت می آید و خودش میگه که یک نفر ما گرفتیم و در بانک او گفته که یک نفر دیگه هست، چی میشه نتیجهش؟ این سوال ها جواب باید پیدا کنه و اگر شما ایره آل بگوین که چی شد دو؟ یک نفر اطلاعاتش به کجا رسید؟ در بانک یا کسایی که گرفتش را یا ربطی به او قضیه دارن یا ندارن؟ و شما گفتین که مسئولین رسانه ها تصاویر دیدن، مسئولین رسانه ها فقط 3 دقیقه تصویر دیده بودن، اونا کل تصاویر ندیده بودن. اونجا نیاز بود که ما از روز پنج شنبه تا روز شنبه که موتر برآمده بود باید تصاویر می دیدن که بسیار زیاد بود، وعده کردن که نشان میدن اما هیچ وقتی نشان داده نشد بر کسی. تشکر شهید صاحب، چون پرسش شما بسیار مهم است، من دیگه پرسش نمیگیرم تا اینکه پاسخ بدید. از قسمت آخر سوالتان شروع میکنیم. در اون مجلسی که تصاویر 72 ساعته، یعنی از پنج شنبه که موتر میای پارک میشه تا روز جمعه را که پارک است تا روز شنبه را که دریور موتر میکشه، تصاویر تمامش برای همکارایتان و رئیسایتان به نمایش گذاشته شده. چون تصاویر 72 ساعت بود و وقت جلسه 72 ساعت کس فرصت نداشت که اونجا اشتراک کنه، ما به هر مرحله نظر به خواستشان تصویر برشان نشان دادیم و اونها کلش وقت می داشت. اونها تقاضایشان همونطور بود. شما از رئیس محترم رسانه طول نیوز آقای نجفی زاده می تانین جزئیات بگیرین، حتما همراهتان شریک ساختن و سایر همکارای دیگه رسانه ای ما هم تشریف داشتن و در همون مجلس از خانواده محترم امای سیاوش دعوت شده بود که اینا بیاین و تصاویر 72 ساعته را اگر وقت دارن ببینن و اگر وقت دارن تصاویر 10 روزه یک ماه را که متواتر میتونن ببینن، او را بازم برشان گفته شد که ما حاضر هستیم که برشان نمایش بدیم. در قسمت کسی که آیا از بانک گرفتار شده، در بین از یا نیست کسی و به دلیل از این که ما هم فکر میکنیم که تعداد از این گروه ممکن زیادتر باشه و انکشافات ما تحقیقات ما هنوز ادامه داره، ما به مرحله نهایی دستگیری این شبکه نرسیدیم هنوز و تلاش های خود ادامه میتیم. در هر مرحله که ما دستگیری های تازه داشتیم، انکشافات تازه داشتیم، همراه شما و همراه خانواده محترم شهید امای سیاوش شریک میشه. در قسمت جز اول سوالتان که پدر شهید امای سیاوش خواستشی است که بیای از نزدیک ببینه، هزار دفعه ما خود ما پیشنهاد کردیم برشان، در روز اول که 10 نفر دستگیر کردیم و اعترافاتشان گرفتیم که فهمیدیم اینا در قتل امای سیاوش دست دارن، ما به تماس شدیم امرای خانوادهشان و از طرف وزارت داخله، از طرف نهادهای دیگه، از رهبری حکومت و از پیششان خواستیم که شما میتونین از نزدیک قاتلین بچه خدا ببینین، قاتلین شهید امای سیاوش ببینین، سرش دعوای عقل عبدی کنین، فیزیکلی او پیش ما است و اینجا حضور داره، اعتراف داره و واضح بیان کرده که ما در قتل امای سیاوش دست دارم و این را انجام داده. بنان ما هیچ مشکل در او نداریم، تنها خواست مایی است که از بحث های فیسبوکی بیایم به بحث های عملی، در یک تریبونی که به یک نتیجه برسند و اونا هم دلشان تسلا شوه یا امای سیاوش شهید برحق ماست و او شهیدی است که از طرف تروریستا به شهادت رسانده شده. ما حرمت داریم به خونش، به خانواده محترمش، اما خواهش مایی است که دعوای عقل عبدی شوه و ما هم رایشان نهایت کمک میکنیم. آقای آریان گفت از آغاز موج ترورهای هدفمند در کشور تا هنوز بیشتر از 300 تن از توریستان گرفتار شدند. با آنکه طالبان مسئولیت انجام حملات هدفمند بالای خبرنگاران، فعالان جامعه مدنی و علمای دینی را نمیپذیرند، اما سخنگوی وزارت داخله میگوید که اعتراف بازداشت شدگان نشان میدهد که در تمام حملات طالبان دست دارد. بر اساس معلومات وزارت داخله در سال گذشته
بیش از 6000 فرد ملکی توسط طالبان در کشور کشته شدند.